बिस्मिल्लाह शेर बखान इसमें शुमा आगा مجید मजीद ये लला خمر فامیلی خمر फामिले नदी कोई कौम है यानी कि खमर ते ये लला सारे घर आए बैठे हैं मेहमान हैं ते ये शायर हैं ठीक है इन्हें दी शायर सुना बिस्मिल्लाह आगा ز چشم کهربایی رنگ تو برداشتم شوق نگاهم را و تاجی را که از گلهای لادن در بهار عشق تو با خون چشمانم بپروردم خزان کردم نه تنها عشق تو هر عشق دیگر را به دل کشتم و تنها می روم تا طی کنم راه درونم را اگر اشکی از آن چشم اصل رنگت فرو ریزد از برای من بدین رفتن به آمریکا بدان آن قطره‌ای بوده است از دریای خونین که هر شب در پیت از دیده افشاندم برو دیگر خدا حافظ برو لعل گوهرباری بشد در سینه مردی که پوید از میان شیب پستانهای تو عطر عبثها را و من در کنج معبدی و در کنار شمع بنشینم که هرگه دختری آید بگوید زیر لب آه پروانه‌اش گم شد. थैंक यू किनो सर शेर सुनो ये तकरीबन 50% तो सारे उतू लंघ गए हैं लेकिन ना ज़बरदस्त यार ठीक है।